دیدن کی بود مانند دیدن. این مادرشه آیون، اینم غذا خوردن این حیوان، اینم آب خوردن این حیوان. خواهر برادر نگاه کنن، من غذاشو از این سایت بیارم بیرون، یه تیکه غذا به این مار بدم بخوره، خواهر برادر قشنگ نگاه کنم ببین آقا این غذا خوردن این ماره. توری اجباری نم راه داره، راهشم اینه. نگاه کن گوشت رو میبری نزدیک دهان این حیوان با سادی کامل، گوشت از دست انسان بنا میکنه خوردن. نگاه کن آقا، با چشمت دیدیم، با قلبت باور کن، غیبت به کار نباشه. دروغگو هم دشمن خداست. یه مارم داخل این صندوق. یواش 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 آرام. ببین سالی یه بار دو بار این حیوان پوست بدن عوض میکنه. ببین پوست بدنشو. بذار من در صندوق مار دست پادار رو باز کنم. مردم این مار دست پادار، اینم روبرو شدن مار دست پادار با بچه مار کبرا. یه لحظه بیشترم درش نمیارم، از کسی هم تقاضای پول ندارم. خواهشی که از عزیزا دارم کسی برای من پول نیاره. داداش دوربین تاماده، ببین همین خط، نه یک سان این بر نه یک سان این بر میره اونجا. من فقط خودم میشینم اون وسط پشت اون صندوق، در صندوق مار کبرا رو باز میکنم. مار کبرا با مار دست پادار مردم رو بروشه. قسمت هر کدومشون شد این غذا رو میدم بخوره. نگاه کن اینهاش 2 تا ضربه، نه کمتر نه بیشتر. خواهر من اصلا نترس، این مار با شما کاری نداره. اگر خراشی صدمی به کوچکترین اتفاقی برای شما افتاد من هیچی درست نباشه. این ضربه اول من. به یارب یارب شب زنده داران، به امید دل امیدواران. مردم بر آنهایی که در کشتی نشستن که کشتیشان شکست، تمام خلق جهان ای خدا دل بر تو بستن.
نماز که تمام شد
چرا امور نبیه میره کنم
بیاد بینه با این که اینجا بوده داره یه سر بریم سر خاک بهار بیا بریم یه خواهره میده گوشی اون گوشی آقا رو بخوریم efendim.
Kayak mana aja?